بوق ممتد ماشینا که بخوابه ما میمونیم و یه دنیا تنهایی. هستیم که وقتی همه موچمونو میگرفتن او دستمونو گرفت. یه شب دیگه زیر این خیمه ایم، بسم الله میگیم، مدد آقا امیرالمومنین، سلام و عرض ادب. الهی آمدم بر درگهت بهر گدایی، کرم کن از کمند مسیحیت یا نهادم با دلی بشکست سر بر آستانت که با سوز نوا خوانم حدیث بی‌نوایی. ندارم مهمان خیلی خیلی بزرگوار و فاضلی داریم، استاد مهدی دانشمند، که زحمت کشیدن و دعوت ما رو قبول کردن، محبت کردن، قدم سر چشم ما گذاشتید، در خدمت شما. بسم الله الرحمن الرحیم. من اجازه بدید در ابتدای سلامی بکنم خدمت بینندگان عزیز و خدا رو شکر کنم که خدا توفیق داد محرم سال 1401 رو هم ببینیم. خیلی خیلی ممنون، دعوت محلا رو قبول کردید. همه اول عرض بکنم اینجا یه خیمه است، نه برنامه تلویزیونیه، نه برنامه داریم یه ساعتی مثل بقیه شبها من بشینم و یاد بگیرم از اساتیدم که امشب توفیق یار بوده که محضر شما باشیم. سلامت باشیم. انشالله یه روزی بیاد که خیمه آقامون مهمون باشیم. انشالله. اولین سوالی که همیشه تو محلا از مهمونا شده اینه که شما امام حسین کی کجا؟ خدا رحمت کنه مادرم رو و پدرم رو. مادر ما روزه هفتگی می گرفتن، به گمانم روزه دوشنبه بود اگر اشتباه نکنم. یه روحانی سید بزرگوار و محترمی بود در محلمون که هر روز خونه یکی از همسایه ها می اومدن، من جمله روز دوشنبه خونه ما می اومدن. من اون موقع 4 سال یا 5 سالم بود که می نشستم کنار مادرم و مادر من خیلی اهل عشق بود، خیلی، و خیلی هم جانسوز گریه می کرد. لذا وقتی روزه می خون من از گریه مادرم گریه می کردم. روزه خون هم بودن یا؟ مامان نه، نه مادر نه.
سواد نداشتن ولی شعور خیلی بالا بود. اگه من به شما بگم که 50 سال سر سفره سید الشهدا ما نشستیم، شاید گزافه گویی نکرده باشم، چون ایشون یه رسمی که داشتن این بود که حالا کی یادشون داده بود نمیدونم، سفره که پهن میکردن اسم رو سفره میگذاشتن، اجازه نمیدادن هر سفره ای رو بدون اسم پهن بشه، میگفتن به نام کی؟ سفره آقا موسی بن جعفر. آقا موسی بن جعفر. حتی ما الان هم همینطور تو خونه اسم میذاره. این یادگاری سنت خوبی مادر ما. و ایشون هم معتقد بودن که یکی از اتاقاتون رو چه نمیگه اتاق مهمون خونه، خب بگید بیت الحسین، بگید بیت الزهرا، بگید حسینیه، یعنی امام حسین رو بیارید تو خونه و سعی کنید که نمازات رو تو همون حسینیه بخونید. مهمونم که میاد نگید بفهمه تو اتاق مهمون خونه، چون بفهمه تو حسینیه. بعضی از شیعیان کوچه و کنار دنیا این رسمو دارن. بله بله بله، بخصوص کویتیا، عراقیا. بله، مادر ما هم سواد نداشت که بگم تو کتابی خونده بودن، نمیدونم این فهم خودشون بود یا از آقایون شنیده بودن پا منبر. بعدم مطالب امام حسین رو خورد میکردن به اندازه فهم یه بچه حالی میکردن. مثلا من یادمه یه جفت زنجیر برای من خریده بودن و میگفتن با داداشا برید حسینیه محل زنجیر بزنید، ولی وقتی برگشتید من پشت کمرتون رو میبینم، اگر کبود شده معلوم شد زنجیر زدید، اگه قرمز شده باشه و الا رفتید بازی کردید دیگه نمیذارم بریم. وقت من یادمه که به مادر میگفتم مادر خب وقتی ما زنجیر میزنیم دردمون میاد، آخه دردم میاد مادر چیکار کنم. انگار مادر منتظر بود که من این اشکال رو و اعتراض رو بکنم، میزد زیدی گریه، میگفت بی هوا رو غیر رو زدن، اما شما خودت به خودت میزنی و این زنجیره رو محکم بزن که ببینی بچه های امام حسین چقدر دردشون اومد. لذا وقتی ما دوران کودکیمون زنجیر میزدیم مادر یادمون داده بود، مادر این خط رو به ما نشون داده بود که وقتی میزدیم یه لحظه کربلا رو حس میکردیم تو حالت بچگیمونا. حالا علی اکبر رو نمیگم ها، علی اکبر از تعبل فضل و اینانه، اما رقیه رو درک میکردیم چون تقریبا هم سنمون بود. من یادم یه روز به مادر گفتم مادر چرا ما سینه میزنیم؟ ایشون میگفت که وقتی خونه تکونی میخواییم برای عید بکنیم، دیدی ما این فرش رو میدازیم روی بلندی با چوب میزنیم روش خاکاش میریزه، اون چوبه این دست شماست، اون فرش قلب شماست، وقتی میزنی رو قلب میگی حسین همه این زباله ها میریزه پایین و یه نوع خون تکونیه. این تفسیر عزاداری توسط مادر بود. من شاید اون موقع نمیفهمیدم اون آقایی که خونمون میاد حدیث میخونه چی میگه، چون من محو در مادر بودم، 5 سالم بود، خانواده‌ام میدونن من خیلی مادری بودم، خیلی مادر مشخصم. آره، لذا میتونم بگم با وجود که 30 سال پیش پدرم از دنیا رفت، اما احساس یتیمی ما نکردیم. ما 3 سال پیش که مادرمون از دنیا رفت یتیمی رو، یعنی من معتقدم آدم از مادر یتیم میشه، چون عشق رو او یاد ما داد. مثلا مادر یه بار به من فرمودن که 17-18 سالم بود که یزد و کاشان و اینا دعوتم میکردن، یه روز مادر منو صدا زدن گفتن آقا مهدی گلوی تو گرفت، چون مال امام حسین دو تا کار بکن، یک اگر گیرت بیاد، اگر بتونی پیدا کنی، اگه خود امام حسین کمکت کنه، یه ذرهش ولو به اندازه نوک سوزن تربت سید الشهدا باشه. بعدم که ریختی تو آب بخور بگو حسین جان این خنجر مال توست، حالا گرفته خودت باید بازش کنی. و اگر گیرت نیومد یه کار دیگه بهت میگم، اون گیرت میاد. آقای
پویانفر به امام حسین، من سالهاست با این توصیه مادر محرممو میگذرونم، میگم به روح مادرم. گفت ببینیم مثلا این حرف مال یه مجتهد به عقیده من، من نمیدونم مادر این رو از کجا میگفت. مثلا میگفت مادر وقتی مثلا من چند بار ایشونو بردم اربعین کربلا مکه بردم، ویلچری بودن ها، یعنی چون سکته کرده بودن یا وزنشون سنگین بود بیمار بودن نمیتونستن را برن، من با ویلچر مشهد چند بار بردم. اون وقت یه بار یادم حالا خوب شد یادم افتاد اینو بگم چون بیننده ها شاید به دردشون بخوره، اونا که مادرشون زندن استفاده کنن. آخه پدر و مادر آقای پویانفر مثل مداد نیست که ای به تالش آدم بفهمه کوچیک داره میشه کوچیک داره میشه، این خودکاره. اصلا تو توجه نمی کنی به اون مغزی خودکار که داره جوهرش تمام میشه، یه لحظه میبینی دیگه نمی نویسه، یه لحظه آدم میبینه دیگه مادر نداره، یه لحظه دیگه میبینه اون کسی که دعاش میکرده نیست. من یادمه که با ویلچر مادرم آورده بودم حرم امام رضا، سرم پایین بود، هم تعظیم میکردم به مادرم، خودم رو جلوی امام رضا نونور میکردم، جلوی امام رضا لوس میکردم، آقا شما به ما یاد دادینا، ببین من دارم حرف شما رو عمل میکنم. و این دهانم کنار گوش مادرم بود، گفتم مادر منو دعا کن، مادر برای نوکریم دعا کن. بعد من نمیدونم این حرف رو مادر از کجا گفت و اینا، فکر نکنم زمینی باشه. مادرم تو که گریه میکرد میگفت یا امام رضا آبرو بچه‌م، یا امام رضا نوکری، یا امام رضا روزخونتونه. بعد مادر من میگفت مادر من یه گوشه حرم بذار، برو اونجا که ذریحو میبینی بشین حرف نزن، فقط نگاه کن اینی گداها، اونا خودشون میریزن تو سینت. ببین مادر من نمیدونست العلم و نورون یقذفه الله فی قلب من یشا یعنی چی، اصلا شما میخوندی هم نمیدونست یعنی چی. اما من نمیدونم این بحث فطرتی رو، این بحث دلی رو، این بحث الهی رو ایشون با زبان خودش میگفت. لازم نیست شما به امام بگی چی میخوام، تو فقط برو گدایی تو ثابت کن، اونا دومن تو پر میکنن. از دامن اون مادر یک روزخون حضرت ابوعبدالله به جامعه معرفی شد. کی، چجوری، چی شد اصلا؟ از روزه هفتگی، هر چی دارم من روزه هفتگی مادر دارم. من یادمه که چون پدرم حسابرس بودن، شغلشون این بود، نمی رسیدن پا منبر بشینن و دوست داشتن که ما هم هی به حرف بیارن، چون تقریبا تحتاقاری بودیم، 8 اولاد داشتن مادر، موقع 7 بودیم، من آخری بودم، بعد اخویه بعدیمون داشت فوردن که 4-5 سال با هم فاصله سنی داریم، خیلی ما رو بیشتر دوست داشتن. اخوی هم گاهی شوخی میکردن با پدرم و مادرم، میگفتن این یوسف شماست، ما آخرین رو تو چای میندازیم. خیلی توجه داشتن به من، یعنی هم مادری من بودم هم اونا خیلی بیشتر علاقه داشتن. وقت بابا میگفتن که خب برو بابا رو رخت خوابا بشین، آب بگو که آقا امروز چی گفت. بعد بابا چون حسابرس بودن، از این مداد تراشای آهنی هست به میز میبندن، تازه اومده بود که اینجوری میتابونیم، بهش میگن مداد تراش میزی، تازه اومده بود. و بابا چون تو کارشون حسابداری بود و اینا داشتن، این کنارشون بود و اون صفحاتی که بعد حسابرسی میکردن، پا رخت خواب و ما هم رو رخت خواب و هم منم منبر برو. یادتونه چی میگفتی؟ بله بله قشنگ یادمه که مثلا، البته یادم نیست که مثلا هر چی از امام حسین میگفتم رو حالت بچگی. بعد شروع میکردم، چون ایشون سیدم بود اون عالم، یه پارچه مشکی مادر به من داده بودن رو سرم میبستم، یه چادری مشکی رو روشم عین اوشون، یعنی حتی قیافه من به سعود درست میگردن و بابام خیلی دوست داشت خدا بیامرز این حالت رو. بعد روی رخت خواب از بس هی من تقلا میکردم که حرفو برسونم و جوی رخت خواب میمونم، اتفاقا یه بار افتادم پایین و از اون بالا سقوط کردم و این مداد تراشه رفت تو چونه من و مون که همینطوری غرق خون شد و منو بردن بیمارستان و جراحی کردن و
اینا که بابام همیشه شوخی میکردن گفتن ایشون مجروح در راه روزه هم هستن و همه میگفتن این روزه خون میشه. هرچه دارم به قول استاد سازگار دو بیت رو هدیه کنیم به پدر و مادرشون، خدا شفاشون بده. هرچه دارم همه از پاکی مادر دارم، رحمت حق به روانش که حسینی زادم، پیش از آنی که پدر جانب مکتب بردم، الف قامت عباس تو شد استادم. بله. سلام علیک یا ابا عبدالله، روی پر و بال جبرئیل قافله رسید به کربلا، پهن میشه پر فرشته ها تا که پاهاشونو میذارن رو خاکا، روی خاک کربلا قوقا شده خیمه های شاهدین برپا شده، با سلام و صلوات رقی جان توی آغوش عمو وارد کربلا شده. ای حسین جانم حسین جانم حسین، ای حسین جانم حسین جانم حسین، ای حسین جانم حسین جانم حسین. شکر خدا را که در پناه حسینیم، عالم از این خوبتر پناه ندارد. شبای خیلی پر برکتیه و میدونم شما مشغول روزه و از این منبر به اون منبر. امسال مباحث منبرات چیه؟ سال قبل یه اتفاقی افتاد، یه چیزی به دل من افتاد که فکر کنم از امام رضاست، که ما از قصه کربلا فقط برای مردم کشته شدن و له شدن و ریز ریز شدن رو گفتیم. به ذهنم رسید زیبایی های کربلا رو من بگم، بعد یهو یادم افتاد که حضرت زینب عمه سادات فرمود ما رأیت الا جمیلا، پس بیایم از نگاه بی بی زینب به کربلا نگاه کنیم. حدود 20 زیبایی رو ما جمع آوری کردیم، بیش از این هاستا من 20ش رو فهمیدم، که مثلا یکیش اخلاص بود. اخلاص خیلی قشنگه آقای پویان، بعد اخلاص خیلی قشنگه، ستون فقرات فکر کنم. آره، یعنی آدم فقط با خدا معامله کنه و به هیچ چی دیگه فکر نکنه، خیلی قشنگ. ان الله اشترى من المؤمنین به اموالهم و انفسهم، این که آدم خدا مشتریش بشه و فقط مشتری خدا باشه، خیلی قشنگ. بعد رفتم تو تاریخ کربلا دیدم آره اینا اصلا بحث این نبود که خیش و قوم بازی بکنن بگن اه حالا حسین پسر عمه منه مثلا خیش و قوم بچه من، اصلا اینا نبود. اینا به نتیجه رسیده بودن که کمک کردن به ابی عبدالله کمک کردن به خداست. الان شبا مباحث چیه؟ الان ادامه همون بحث زیبایی کربلاست. من نتونستم پارسال همشو بگم. یکی زیبایی های کربلاست، چون من دو سه جا منبر دارم. یکی علل ماندگاری کربلا، چطوریه که این میخوان این چراغ رو خاموش کنن نمیشه. خب این طرح مپس که انتخاب با سلیقه ایه. بله. به چه درد امروز ما میخوره؟ ببینید امروز مردم تو تمام مشکلات اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی و تربیتی و سیاسی و و و من فکر کنم گم شده شون که تمام این گره کوره رو وا میکنه یه نگاه دقیق عمیق جدید لطیف به کربلاست. یعنی شما
حل شدن مسائل اجتماعی رو کربلا من کربلا باور کنید. میدونی چرا؟ چون پیغمبر فرمود ان الحسین مصباح الهدا. ما میگیم خونه ها تاریک شده، تاریکی زندگی ها آمارش طلاق دیگه، تاریکی زندگی ها ازدواج های سفید دیگه. همین امشب میشه دوتاشو برای ما بگی مخاطب ما همه هم بله. ببینید الان یکی از دغدغه های مردم که واقعا براشون مشکل شده اینه که هیچ ارتباط قشنگی بین خانواده و بچه ها نیست. یعنی نمیتونه این پدر دخترشو باش خودش همراه کنه، یا اگه هست کمه. نمیگم اصلا نیست، حالا میگم یعنی دغدغه است دیگه. همه یه ترسی دارن که نکنه بچهشون دبیرستان رفت دانشگاه دستش بدن، فکرشو بدزدن، دلشو بدزدن، ادبشو بدزدن، حیاشو بدزدن. جامعه چون داره بمبارون میشه آقای بویانفر، نکه دانشگاه های ما مشکل داشته باشه، فضای جامعه ما داره بمباران میشه توسط فضای مجازی، جنگ نر، همنشین، حالا جنگ نر، به قول آقا فرمودن تهاجم فرهنگی، شبیخون فرهنگی، ناتوی فرهنگی، قتلگاه فرهنگی. اینا واژه‌هایی که ایشون تو این 30 سال رهبریشون در هر برهه‌ای به هر مناسبتی من دیدم ای کامل خطرناک‌تر شده. خیلی نگرانم. پیداست که دغدغه ایشون هم هست و دنبال یه لفظی میگردن که بیشتر بتونن انتقال به مردم بدن که آقا وقت خرابه دیگه. الان هم که اصلا حمله به خیام حرم شده، این مستقیما دارن به ناموس ما حمله میکنن و به خانواده. ما اگر یه نگاهی به کربلا داشته باشیم که ارتباط سید الشهدا با خواهرشون، ارتباط امام حسین با برادرشون، ارتباط امام حسین با دخترشون، ارتباط امام حسین با دختر ارشدشون سکینه، ارتباط امام حسین با دختر تحت‌آقاشون حضرت رقیه، ارتباط سید الشهدا با بچه داداششون قاسم، ارتباط امام حسین با بچه خواهرشون، یعنی امام حسین به معنی یه دایی نگاه کنیم، امام حسین به معنی یه عمو نگاه کنیم، امام حسین به معنی یه پدر نگاه کنیم، امام حسین به معنی یه برادر برای زینب کبری نگاه می‌کنیم، امام حسین به معنی یه شوهر نگاه کنیم، به معنی یه همسر نگاه کنیم، امام حسین به معنی یک ارباب نگاه کنیم. مثلا وقتی غلامشون جون اون غلام سیاهه رو زمین میفته و سید الشهدا میره سر او رو به دامن میگیره و این غلام سیاهه اینقدر بزرگواره و اینقدر خوب درس خونده تو دانشگاه حسینی دانشجوی درجه یکه، سرش یه ذره رو دامن امام حسین میذاره رو خاکا، آقا دوباره میذارن رو دامنشون. چرا این کارو میکنی؟ میگه آخه دامنی که سر عباس بیاد، سر علی اکبر بیاد، سر غلام سیاه برای چی بیاد؟ این سر جاش اینجا نیست. امام حسین میبوسه او رو، میگه نه عزیزم، تو هم با علی اکبر من یکی هست، هر دوتاتون عزیزی. خب ببینید الان همه ارتباطا یک کلمه تو ذهن من میاد که اسمش محبت. محبت یعنی شما الان میگید در معضلات اجتماعی ما این راهکار محبت. دو تا چیزه، یکی محبت، یکی مودت. اصلا ما ابراز علاقه به هم نمی کنیم. وقتی من آقای پویانفرم میبینم، چرا وقتی تو دلم براش تنگ شده نباید بهش بگم؟ چرا نباید بگم آقای پویانفر خیلی خوشحال شدم دیدمت، دلم برای تنگ شده بود؟ چرا ما گلایه نمی کنیم از اینکه چرا دیدن هم نمیریم؟ همش گلایه می کنیم که چرا فلانجا سفارش منو نکردی، چرا فلانجا دست منو نگرفتی بابا، همش توقع. گلایه بکنم. حالا من به شما گلایه نکردم، بودم شنیدم اومدی اصفهان، دیدید که من بله. گفتم دست درد نکنه. من به من چرا زنگ نزدی؟ من دو یا بودم یا نبودم، بعد به من میگفتی. من میمدم غلامت. نه والا من به شما گفتم دیگه، الان اینجا برنامه است، اونجا که برنامه نبود. واقعا من امروز مشکل جامعه رو مشکل محبت میدونم. یعنی زن نمیدونه شوهرش چقدر دوستش داره، مرد نمیدونه زنش چقدر دوستش داره. خب ببینید شما خیلی راحت سوال بکنم، اگه دوست داشتی جواب. شما وارث یک نسلی هستید که دیگه مثلا بعد از آقای فلسفی دیگه شروع شد که خب چرا ما نتونستیم محبت رو تو جامعه برخوردامون. ببینید خیلی مهمه که این اولین لبخند رو به جوان کی میزنه؟ جوان
من بهش میگم جهان، نگویید جوان، بگویید جهان. من یک جوان رو یه نفر نباید ببینم، طبق فرمایش قرآن کریم یک به کل عالمه. و من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، یعنی اگر پا آقای پویانفر 2000 تا جوان میشینن، این ظلم است که آقای پویانفر بگه امشب 2000 نفر نشستن، نخیر 2000 جهان نشستن. یک به 8 میلیارده. اگه ما اینجوری به مردم نگاه بکنیم، اولا مردم رو دست کم نمیگیریم، دو کارمون رو کوچیک نمیبینیم، سه لطفی که خدا بهمون کرده که 4 تا گوش رو متمایل و متمرکز به صدا و حنجره ما کرده و میفهمیم وای چقدر کار میتونستیم بکنیم و نکردیم، چقدر حرفایی میتونستیم بزنیم و نزدیم، و ای کاش یه سری حرفایی که زدیم نمیزدیم. ببینید من آقای پویانفر 40 ساله شعارم میدونی چیه؟ میخندانم میگریانم که بفهمانم. اولا میخندانم، یعنی لطف خدا به من کرده، چون میدونید بعضی نمیتونن بخندونن، و من معتقدم مبلغ دینی اگر امروز بخواد موفق باشه باید به 2 زبان مسلط باشه، 1 زبان جوان، 2 زبان زمان. امروز مردم ما را اگه تونستی بخندونی، در قالب خنده شما میتونید مطالب رو بده. دوم آقای پویانفر، راه نجات ما اینه زلال، شفاف، صاف به مردم بگیم دانشمند فرد یک غلطی کرد، کاری با اسلام نداره. من اسلام نیستم، اسلام 2 چیزه، قرآن، 14 معصوم. و السلام علیکم و رحمت الله. از همه عالم بریدم، دلم پریشون غمه، ولی من از لطف شما هرچی بگم خیلی کمه، هرچی بگم خیلی کمه. منو تو آغوشت بگیر که از زمون خستم، خندمو میبینن ولی من از درون شکستم، من از درون شکستم. یه خورده حال و هوا این شبا و اون دوره هم جمع شدیم، یه خورده حال ببخشید نه سلام. واقعا حال آدم بد میشه، ساعت‌ها من میدونم با شما مسلطین، ولی حالا این خیمه یه جای دیگه میخواد ما رو ببره. میخوام یه چند تا اسم ببرم چون زیاد با شما نشستم و فیض بردم. خواهش. یه اسمی میاد شما وقتی در برایش صحبت میکنید آدم من حسودیم میشه یه وقتایی، اونم حاج آقای آیت الله امامی. یه خورده از ایشون برای ما بگید، چون میدونم مردم اصفهان هم که خوب میشناسن چقدر دوستدار ایشون بودن. امشب یادشون کنیم چند دقیقه. آیت الله امامی 2 تا برادر بودن، حاج آقا احمد امامی، حاج آقا حسن امام. من 30 سال شاگرد آیت الله امامی بودم. برداشتن از این بزرگوارا این بود که انگار اینا دفعه 4مشون بود تو دنیا آمده بودن، انگار مثلا دفعه اول اومدن 100 سال عمر کردن، تجربه کسب کردن، مردن، دوباره اومدن 100 سال، دوباره اومدن 100 سال، دوباره اومدن. لبخندشون به جا بود، اخمشون به جا بود، سکوتشون به جا بود. یعنی من میتونم بگم یه الگو و اسوه به تمام معنا من تو زند. من امام صادق ندیدم ولی زراره رو دیدم. اینو بدون تعارف میگم آقای. خیلی ها نمیشناسن چجوری زندگی میکرد.
خیلی مردمی بودن، خیلی مردم رو دوست داشتن، خیلی متواضع و خلیق. یعنی بزرگترین شاخصشون مردمداری بود. مردم آقا، اولا پیاده میمدن تا میتونستن، بعد که دیگه پیر مرد شدن و اعصاب و پادرد و چون دیابت هم داشتن چشمشون دیگه نمیدین، اون یه وقت خدا میدونه چقدر حوصله داشتن، خدا میدونه چقدر صبور بودن. من خودم بودم یه روزی که یه کسی آمده بود تحریکش کرده بودن و هم خیلی اصفهانم میدونید خیلی، حالا الحمدلله خیلی خوب شده، قدیم خیلی بد بود نظر سیاسی، آمد اینقدر توهین با آیت الله امامی کرد آجا سرشون انداختن پایین، حرف زد خیلی، بعد یه لیوان آب آیت الله امامی ریختن پامدن، بنده خدا لباش خوش شد این لیوان آبو بهش بده، من رفتم لیوان آبو بهش دادم گفتم میل بفهمن، آبو خورد دوباره فوش داد، حرف زد خوب که تموم شد آجا سرشون انداختن پایین و بعد خودش خجالت کشید گفت سید یه چیزی به من بگو، بعد گریه کردن گفتن پسرم اینجوری نیست که به شما گفتن و منم الان نمیدونم چجوری به شما بگم، فقط یه خواهش دارم، شما جوانی کمتر از من گناه کردی، پاکتر از منی، دعا کن اگر اینایی که به من گفتی مال منه که اگه باشه که من حتما جهنمیم، تو آبرو در خونه خدا داری، دعا کن اینا نباشه، تهمت باشه، دروغ باشه، و اگر نیست که نیست من دعا میکنم انشالله شما عاقبت بخیرش. خودش گریه، من همین جوان رو دیدم تو تشییع جنازه آیت الله امامی، سرش شکسته بود و خودش رو میزد و گرفته بودنش که با سر نره تو دیوار، آقای زیر تابوت داد میزد میگفت آی امامی منو حلال کن، آی امامی منو ببخش، برنگشت یک کلمه جواب بده، گفت شما جوانی، شما کمتر از من گناه کردی، تو آبرو داری در خون امام، امام زمان جوانا رو خیلی دوست داره، تو دعا کن ما عاقبت بکشیم، تو دعا کن ما آدم شیم، اگر اینا که به من گفتی اگه باشه که من حتما جهنمیم. ببینید من این حرفا رو تو روایات و تو کتابو خونده بودم در برابر دشنام امام به امام باقر، ولی من دیدم به امام مجتبی به امیرالمومنین به امام صادق به امام باقر، من اینا رو دیدم. آقای تو گزینه دارید، یه انتخاب به شما، روزخونی منبر، انتخابتون روزخونی. چرا؟ چون خدا روزخون حسین بود، دومین روزخون جبرئیل بود، اولین گریه کن آدم بود. روزخون خدا برای آدم روزخون، بعد جبرئیل برای تمام انبیا روزخون، چون همه انبیا برای حسین گریه کردن و مقام روزخانی مقام بس والاییست. همین آیت الله امامی فرمودن من از خدا خواستم روز قیامت به عنوان یک فقیه و آیت الله وارد محشرم نکنن، به عنوان روزخان حسین منو وارد کنن. کلی آدم هستن که بی حجاب با حجاب نمیدونم خیلی دیندار مثل من روسیا آلوده مستمع شما یه فضایی و قرار براشون یه روزه بخونی. الله خدا یه لطفی کنه، دستش رو گوشاش بود، وقتی عمش دید شب و روزم میگوید رقیه کبودی و شبیه مادری که پدر موی سر من سوخت. چیه دستاری که برداشت خون پاشید دید گوش پاره شده، دختر حسینه، دختر سلطان قلوب عالمه، گفت ام دیدم داره به گوشوارام نگاه میکنه، مهلت هم ندارم، خودم گوشوارامو باز کنم. بگم این از طرف دختر حسین هدیه به دختره، اصلا مهلت هم نداد. ما خانواده کرمیم، چنان چنگ زد هم گوشمو پاره کردم گوشوارمو شکست. من وقتی دختر 3 ساله کوچولو میبینم که غالبا بچهای دختر گوشواره تو گوششون از آتیش میگیرم، یادم میفته به این 3 ساله و این 3 ساله رو من رهبر منتظران منجی عالم میدونم.
این 3 ساله 5 تا درس داد به کسایی که در میدان انتظار منتظر آمدن منجی هن. اولین درس این بود که وقتی کسی قرار شد منتظر منجی باشه، منتظر ولی خدا باشه، خودش باید بی خود باشه، خودش اصلا نبینه، فناء در ولی خدا باشه. ازا رقیه وقتی به سر بریده رسید نگفت بابا سیلی بهم زدن، نگفت تازیانه، نگفت نمیدونم گوشوارم، نگفت لگد به پهلوم زدن. سرا که دید گفت بابا چرا یه دندون سالم تو دهانت نمونده؟ سرا که دید گفت کی رگای گردنتو بریده؟ سرا که دید گفت چرا موات سوخته شده؟ چرا بو تنور میدی؟ فقط از ولی سوال کرد، خودشو نمیدید. حارس همدانی میگه به عمر سعد لعین گفتم 23-24 تا بچه کوچولو تو این خیمه سوخته جمع کردم، اینا ای آب ندن میمیرن، اجازه بده به اینا آب بدن. گفت برید. میگه وقتی مشک آبو بردم دیدم یه دختر 3 ساله کوچولو این اصلا نه نگاه به مشک میکنه نه نگاه به ما، فقط واسه بیابونو نگاه میکنه، همه دارن میان آب بگیرن. میگه من دلم به حال این دختر 3 ساله سوخ، رفتم یه ظرف آب بردم. دخترم اسمت چیه؟ گفت فاطمه رقیه. گفتم آب نمیخوای؟ گفت فقط نگاه به ظرف آب کرد. تا ظرف آب من بهش دادم یه سوال کرد، گفت که ببخشید گودی قتلگاه از کدوم طرفه؟ چون من میشیدم بابام میگفت جگرم. از این روزه میشه بفهمی که ببین اصلا رقیه به خودش فکر نمی کرده، به تشنگیش نگاه نمی کرده، به اینکه داره میمیره از تشنگی. لبا ورق ورق شده بود، پاها پر خار، اما میگفت حسین میگه این همه سال از این منبر به اون منبر و گفتید که اولویت روزه خوندن، اجازه میدن به آشیخ مهدی دانشمند از تابلو کربلا یه سکانس رو پاک کن. کاش همش دروغ بود، کاش همش دروغ بود. ببین من اونی که خیلی میسوزوندم به روح مادرم، خدا رحمت، خیلی اذیت میشم. هر وقتم روزه خوندم به این که رسیدم اصلا نتونستم کاملش کنم، خدا خیلی حالم بد شد. میگم انشالله این دروغ باشه، ای کاش این نباشه. این که ای کاش دروغ باشه که مثلا تو گفتنش خیلی سخته. یعنی میگم به روح مادرم، به امام حسین خیلی سخت نمیگه. که عمه سادات تو مجلس شراب ببرن. میگم ایشاله دروغه. مجلس شراب، مجلس نامحرما. آتوره وقت داره وقتی زینب کبرا میخواست کنار قبر مادرش روی رسول الله بره، حضرت ابوالفضل جلو، امیرالمومنین، امام حسن، امام حسین، زینب کبرا وسط. بعد وقتی مینشستن حالا اگه لیف خرمایی روشن اینو خاموش میکردن، چرا قد و بالای زینب و کسی نبینه. خودشون هم به عبدالله ابن جعفر فرمودن وقتی عبدالله 3 مرتبه کاروان رو گشت دید زینبش دید، گفت نکنه عمه رو، عمه سادات رو شهید کردن. به امام سجاد گفت آقا عمه تون کجا؟ عمه تون هم کشتن؟ عمو چطور؟ آقا هرچی میگردم نیست. عمو دیدم اون کجاوه رو دیدم، یه پیر وقتی اومد بی بی فهمود عبدالله من زینب، بی بی جان چرا اینجوری شدی؟ آخه خیلی حرفه. وقتی پرسید چرا بی بی جون اینجوری شدی،
حضرت زینب نفهمود حسینم رو سر بریدن، تیر به چشم عباس هم زدن، دستش رو قطع کردن. چنیده فهمود عبدالله زینب تو بلیس نامحرم آوردن. معلومش بزرگتری مصیبت اینه. من میگم ای کاش این نبود، ای کاش این نبود، ای کاش اینا ننوشته بودن، ای کاش بازار خیلی فیض بود. خیلی ببخشید، نه اذیتتون کردیم، ممنون. خیلی ببخشید. شالا زیر خیمه امام زمان بشینیم، خیلی آرزو بزرگیه. امیدی به اعمال و رفتار خودمون نداریم ولی به کرم اونا داریم. تو این عالم من ارزشمندتر و بالاتر از تربت حضرت سید الشهدا سراغ ندارم. این یادگاری باشه از طرف محلا تربت حضرت سید الشهدا است. خیلی یادگاری اگه دیدید هر موقع چشمتون افتاد انشاءالله به یاد همه بچه های محلا باشید و برامون دعا بکنید انشاءالله. ما به دعای شما خیلی اعتقاد داریم. ادای شما خودم با دوستتون قلبن شما رو دوست داریم و همچنین خدا امثال شما رو زیاد بکنه. سلامت سلامت باشید. خدمت شما ببخشید. خیلی ممنون. شما بفهم یه شب دیگه گذشت از محلا و در حق هم دعا بکنم. هرچی خوبی هست از آن امام حسین، اگه کم و کاستی هست من حقی رو حلال بکنیم و عرضه بداریم ای عهده‌دار مردم بی دست و پا حسین. شبتون بخیر یا علی. بگیر از دلم